امام بخاری پدرشان اسماعیل ابن ابراهیم ابن مغیره ابن بردیزبه البخاری، پدر امام بخاری اسماعیل نام دارد. امام بخاری در حق پدرشان میگه که صافح عبدالله ابن مبارک بکلتا یدای، پدر من اسماعیل بخاری با عبدالله ابن مبارک با دو دستش سلامت کرده است. فضیلت ببینید، همچون فضیلت ذکر کردن که پدر من با عبدالله ابن مبارک دو دسته سلامت کرده است. مردم تاجیک دو دسته سلامت میکنه عادتش. و روى عن مالک، از امام مالک روایت دارد. پدر امام بخاری از امام مالک علم روایت کرده. امام احمد گفتن که الله تعالی برای من دیدن مالک نصیب نکرد، لیکن برایم سفیان ابن عیینه را نصیب کرد. گفتن هم عصر مالک سفیان ابن عیینه، یعنی در طبقه مالک، وزنش وزن مالک قطع برابر. مالک ندیدم گفتن، لیکن الله تعالی بجاش سفیان ابن عیینه را داد. گفتن کان من زینت الدنیا ان یقول الرجل اخبرنا مالک، از زینت دنیا بود اینکه مردم بود که به ما مالک خبر داد. در نزد مالک نشستن این فضیلت بود. از در دنیا از همه چیز زیبا در درس امام مالک نشستن بود. پدر من امام بخاری میگن اسماعیل ابن ابراهیم بخاری از مالک روایت دارد. حدثنی مالک اخبرنی مالک، روایت دارد پدر امام بخاری. انا همین اسماعیل میگوید که در طعام فرزندم محمد، یعنی محمد ابن اسماعیل بخاری، یعنی در طعام امام بخاری 1 درهم شبهناک را نمیدانم. 1 درهم شبهناک. شبهناک یعنی چی؟ نه حلال بودنش معلوم، نه حرام بودنش، یا احتمال حرام و احتمال حلال بودنش است. یعنی با مهنت حلال من این فرزند تربیه کردم. رزق حلال تأثیری کلان دارد به تربیه فرزند و به عالم شدنی او و عالم نشدنی او. بنابراین یکی از شرط های طلب علم پرهیزگاری. آن آدمی که تمام نمود گوشت ها را خوردن میگیرد، از شبهه پرهیز نمی کند، اون آدم علم نمیگیرد.